از لای شاخ و برگ و درختای خودشون و همسایه که انگار از وحشت رفته بودن تو بغل هم به زحمت میدید که جنازه کشون با کفش و لباس هل داده شد توی گودال و بعدش هم دست بیلو میدید که بالا و پایین میومد و صدای پر شدن گودال رو میشنید. نفسش از ترس بند اومده بود. هی دلش میخواد صدا بزنه و بگه بابا نیم ساعت صبر کن، شاید نمرده، دست نگه دار، نکنه زنده به گورش کنی. مونده بود چی کار کنه. زنگ بزنه پلیس رو خبر بده یا یواشکی از بالکن برگرده تو اتاق و واسش نماز شب اول قبل بخونه. کارگاه اسمیتی‌های عزیز سلام، خوبین؟ چقدر خوشحالم که با یه برنامه دیگه پیشتونم. امروز هم یه پرونده عجیب و غریب و خفن دارم براتون. فقط قبلش تشکر کنم از کامنت ها و دیگه نگم که سابسکرایب و لایک چقدر به ما انرژی میده. مهمون امروزمون آقای ارسلانه که 26 سالشه. پس بی معطلی بریم بشینیم پای داستانشو ببینیم آقا ارسلان چی داره واسمون. ماجرایی که میخوام بگمش واسه پدرم اتفاق افتاده. در اصل نقش اول این داستان بابای منه. نمیدونم چرا بنده خدا یه جورایی اصلا زندگیش به زندان گره خورده بود. الان بابات میدونه قرار داستان زندگیشو تعریف کنی واسه ما؟ بله واسه بدون اجازه بابا حتی آبم نمیخوریم. حرمت بزرگیشو نگه میداریم. عرض کنم به خدمتتون که وی در یک خانواده مذهبی چشم شب شد. تا ارسلان بخنده من خودم ماجرای باباشو میگم براتون. اون خانواده مذهبی که ارسلان گفت از مال دنیا چیزی کم نداشتن جز یه بچه که هیچ رقمه خدا صلاح ندیده بود بهشون بده. بعد از 26 سال نذر و نیاز و دعوا درمون خونگی و سنتی بالاخره تصمیم خاص خدا میشن که یهو میزنه حاج خانوم سر 43 سالگی صاحب یه پسر کاکلزری میشه و از اونجایی که بچه رو عطا و بخشش خدا میدونستن اسمشو میذارن عطالله. همون بابا عطایی که ارسلان بدون اجازهش آبم نمیخوره. آقا عطا تو ناز و نعمت بزرگ شد ولی تنها چیزی که بهش نمیخورد همین بود که وی توی خانواده مذهبی چشم به جهان گشوده باشه. درسش که تموم شد حاج آقا واسه تک پسرش یه معافیت از خدمت گرفت که عطا راحت بره دانشگاه، ولی عطا نه اهل دانشگاه بود نه وایسادن توی حجره بازار و وردسته حاجی. یه پاش بولینگ ابدو بود و یه پاش کافه کوچینی. چند تای رفیق هم لنگه خودش داشت که کارشون دید زدن و مطلق انداختن به ناموس محله بود. هفته 3 شبم مست و پاتیل میمد خونه و خلاصه اگه قیافش زیراکس حاج آقا نبود دیگه نمیشد چاک دهن ملت رو دوخت. خلاصه که عطا پسر سر به راهی نبود. دقیقاً 17 بهمن سال 56 بود که میشد شب 28 صفر. تو خونم مراسم عزاداری و هیئت و نذری بود که همه بودن الا بابام. آخر شب که مراسم تموم شده بود یهو در خونه باز میشه و بابام سیاه مست میاد توی حیاط و همونجا با بابا بزرگ و مامان بزرگم روبرو میشه که 2 نفری سری دیگچه نذری رو گرفته بودن که بذارن تو ماشین و ببرن جنوب شهر تقسیم کنن. بابا سلام کرده و نکرده میخواد بره تو که بابا بزرگم صداش میزنه. یکی به 2 میکنن و حالا دعوام بالا میگیره. همون تو حیاط دعوا میکنن؟ آره. مامان بزرگم هر چی زور زده بابا رو ببره تو که صدای داد و قالش در همسایه رو یعنی نشنون زورش نمیرسه. بابا بزرگم میگفته 2000 آبرو نذاشتی برای ما تو این محل. شبای دیگه حالا هر غلطی میخوای بکنی بکن ولی شب عزاداری ائمه حرمت نگه دار. بابام میگه گذاشتم رفتم که حرمت مراسمت یه وقت ترک بر نداره. بس بالا میگیره یهو بابا با کف دست میزنه تخت رو سینه باباش و بابا بزرگم از لب پله تراس سر میخوره تو حیاط پایین و اونجاست که دیگه بابا هرچی خورده بود و هرچی عطا از سر شب خورده بود از سرش میپره و از معده‌اش میزنه بیرون. حالا چرا؟ میگم براتون. حاج آقا درجا تموم کرده بود. یعنی وقتی عطا و مادرش رفتن بالا سرش انگار بنده خدا 100 سال بود که تو این دنیا نبود. حاج خانم اول خشکش میزنه و باورش نمیشه. وقتی هم حالیش میشه از حال میره. عطا اول چند تا مش آب به سر و صورت خودش میزنه و چند تا به سر و صورت مادرش. حاج خانم که به هوش میاد و 2 مشتی میکوبه به تو سرش و میاد داد و بیداد و هوا را بندازه که عطا دهنشو با دست میگیره و میشینه به نصیحت و هر وقتم حاج خانم صداش میرفته بالا عطا چیزایی میگفته که اگه همسایه‌ها شنیدن بکنن تمونده گریه مراسمه. عطا دست و پای مادرش رو میبوسه و میگه خودت که دیدی من یه نمه هلش دادم فقط. خودش تا حالا هیچ وقت اینجوری به پر و پام نپیچیده بود. اصلا انگار پیمونش سر اومده بود و قسمتش بود توی این شب عزیز بره که با پیغمبر محشور بشه. من فقط وسیله بودم. حاج خانومم 2 تا تو سر خودش زده 2 تا تو سر عطا. خدایش بد موقعیت واسه یه زن که بین شوهرش و پسرش بمونه، اونم وقتی یکی قاتل بشه و یکی مقتول. عطا زار میزنه که مادر من
بابا که دیگه زنده نمیشه. اگه دهنتو وا کنی یا حرفی بزنی منم میکشم بالا دار و دار خودتو سنگین تر میکنن. شبا میام به خوابتو حلالت نمیکنم. حاج خانم شده بود حاج خانم. اون وقت شب نمیفهمید چی درسته چی غلط. حتی مادرش میبره تو اتاق و 2 تا قرص خواب بهش میده و برمیگرده تو حیاط و وسط باغچه یه قبر میکنه و حاج آقا رو کشون میندازه اون تو و گودال رو با خاک باغچه پر میکنه. اینجا یه نکته داره که ارسلان میگه برامون. حالا نگو تمام این ماجرا رو از اول دعوا تا آخر خاکسپاری همسایه فضول بابا اینا داشته میدیده اینو. از کجا؟ از بالکن طبق دوم خونه‌شون. ولی درخت حیاط نمیذاشته که بابا عطا و مادرش همسایه رو ببینن که این کلاغ داشته همه چیزو دید میزده. همسایه فرداش به روی بابات یا مادر بزرگت نیورده که چی دیده؟ مثلا بیاد تسلیتی بگه، یه پرسجویی بکنه از حاج آقا مثلا؟ چی بگه؟ چی به روشون بیاره؟ دیگه همسایه قشنگ دستش اومده بود که اینا چی کار کردن. مثلا وقتی 2-3 روز میگذره و هیچ خبری نیست و خونه در امن و امانه. اینجاست که دیگه زنگ میزنه آگاهی و خبر میده که پسر همسایه پدرشو کشته و چال کرده توی باغچه و مادر و پسرم صداشو در نیاوردن. حاج خانم از شب قصد داشته توی تب میسوخته و گاهی با کابوس بیدار میشده و به خودش و عطا نهیب میزده نکنه حاجی نمرده بود و فقط سکته کرده بود و تو زدی زنده به گورش کردی. عطا از ترس اینکه مادرش لب باز کنه و حرفی بزنه از کنار حاج خانم جم نمیخورد و همه تلفن‌ها رو هم خودش جواب میداده و مادرش رو بسته بوده به دارو خواب آور تا این ایام بگذره که یهو بعد از اذان ظهر روز 4 پلیس میاد در خونه و میگه به ما گزارش یه درگیری و قتل دادن. حتی آروم و خونسرد جواب میده و میخواد ردشون کنه که حاج خانم با دیدن افسر پلیس شروع میکنه خودشو زدن و تعریف کردن ماجرا و اینکه عطا از عمد این کارو نکرده و فقط چون زهرماری خورده بوده از دستش در رفته و پدرشو محکم هل داده، وگرنه بچه سر سفره اون مرحوم بزرگ شده و یه لقمه حرام از گلوش پایین نرفته که بخواد پدر کشی کنه. عطا برای پلیس توضیح میده که اون شب پدرش چند تا ظرف نظری برده بودن بیرون پخش کنه و دیگه برنگشت و ادعا میکنه مادرش 2-3 ماهه که یه همچین کابوسی میبینه که اون مست کرده و باباشو هل داده و حالا هم که مریضه و 3 روزه توی تب میسوزه فقط داره هزیون میگیره و کلا اختلال حواس هم داره. پلیس میگه همسایه گزارش داده. حتی میزنه زیر خنده که خدا پدر مادرتون رو بیامرزه، اون که مغز و اعصابش از مادر من داغونتره. حالا هیچکی هم نه شاهد قتل من شده این بنده خدا. افسر که اوضاع رو اینجوری میبینه میگه الان معلومش میکنم براتون. بعد میشینه لب تراس و یه سیگار آتیش میزنه و به 2 تا مامورش میگه که باغچه رو بکنن و جسد رو در بیارین. مادر عطا از یه طرف شروع میکنه به ناله نفرین کردن بچه ناخلفی که یه عمر با حاجی از خدا گداییشو کرده بودن ولی شده بود آتیش و افتاده بود به جون زندگیشون. از اون طرف هم التماس میکرده که تنها بچه‌شو ببخشن بهش و از گناهش بگذرن. مامورا هی بیل میزدن و حاج خانم از یه ور میخواسته بره توی خونه و این صحنه رو نبینه، از یه ور دیگه هم میخواسته بمونه و برای آخرین بار حاجی رو ببینه و ودا کنه تا اینکه یه مأمور میگه قربان ما الان به نفع میرسیم ولی جنازه تو این باغچه نیست. مگه جسد رو چال نکرده بود تو باغچه؟ فردا شبش مثلا نصف شب جسد رو در میاره و معذیتیات میبره یه جای دیگه دفن کنه، چون میترسیده که مامانش به خاطر عقاید مذهبیش هم که شده بالاخره زبونش به حقیقت باز بشه. خب پلیس چی کار میکنه؟ پلیس میگه اگه 3 شب پدرت برنگشته خب چرا اعلام مفقودی نکردی؟ اونم میگه که من کردم و گویا اینکه بابا بعد اینکه جسد رو میبره یه جای امن دفن میکنه میره اعلام مفقودی هم میکنه. پس فکر همه جاشو کرده بود. آره. بعدش هم توپو میندازه تو زمین همسایه و میگه که دختر اینا خیلی وقت دلش پیش من گیر و این خانم هی به این در اون و اون مثلا هی به این در اون در زد که من دومادشون بشم، ولی خب خانواده مذهبی من مخالفن چون این خانم پیش خدمت کابار است. حالا هم کینه به دل گرفتن و خواستن یه جوری هم ازش انتقام بگیرن. پلیس قبول میکنه این حرفا رو؟ پلیس هم یه استعلام میگیره میبینه که آره یه اعلام مفقودی هم شده ولی یعنی دلیل موجهی نیست. پلیس هم خیلی کم ندیده که قاتل برای رد گم کنی خودش بره اعلام مفقودی کنه. خلاصه که میبرنش آگاهی. همسایه هم که خب بابت دخترش آتیشی شده حسابی هم که دیگه جفت پا وامیسه پای این قضیه و دلایل بابام هم که خیلی محکم پسند نیستن. یه دکتر هم میاد تایید میکنه که حاج خانم و همسایه اختلال حواس ندارن. خلاصه تو روشن شدن قضیه بابا میره بازداشت موقت ولی به خاطر شلوغی‌ها و اوضاع مملکت دادگاه تشکیل نمیشه و بابا هم تو بازداشت میمونه تا اینکه آخر بهمن 57 که دیگه انقلاب میشه و با زندانیای دیگه هم آزاد.
عطا که آزاد میشه میره پیش مادرش، اما توی خونه دیگه. حاج خانم که دیگه نه طاقت موندن و زندگی تو اون خونه رو داشته و نه دلش میومده خونه یادگاری حاج آقا رو بفروشه، خونه رو میده اجاره که دیگه با اون همسایه هم چش تو چش نشو. میره تو محله برادرش اینا یه خونه کوچیک میگیره. روزهای پر ماجرای بعد از انقلاب برای عطا و مادرش التهاب بیشتری داشت. نمیدونستن این آزادی همیشگیه یا نه. عطا خیلی وقتا پیش دوستاش میمون و تا فک و فامیل پدری که اولیای دم بودن سر از کارش در نیارن، تا اینکه به گوشش میرسه پلیس داره یواش یواش پیگیر پرونده های جرایم غیر سیاسی ها میشه. واسه همین تنها راهی که براش میمونه اینه که باشه بره جبهه، چون جنگ تازه شروع شده بود. چند ماه بعد پلیس بالاخره میره سر وقت حاج خانم و پیجوی عطا میشه. حاج خانومم با چشم گریونی نامه میاره که توش خبر اسارت عطا رو بهش دادن. اینجا همونجاست که ارسلان میگفت نمیدونم چرا سرنوشت بابام به زندون گره خورده بود. خلاصه که حاج عطا سال 69 از اسارت بحثیه آزاد میشه و برمیگرده وطن. ولی چه برگشتنی، مادرش مرده بود، همسایه فضول مرده بود، شهر عوض شده بود و همونجور که خودش عوض شده بود و بالاخره شده بود همون عطاالله که پدر و مادر مرحومش آرزو داشتن. حاج عطای آزاده 2-3 ماه استراحت میکنه و بعد میره خودش رو تحویل پلیس میده و اعتراف میکنه که قبل از انقلاب بازداشت موقت بوده و قبل از برگزاری دادگاه انقلاب شده و اونم بدون هیچ حکمی از زندان اومده بیرون. علاوه بر این دفعه جای جسد رو هم نشون میده و میگه وقتی اومده ایران اول رفته اونجا برای باباش فاتحه بخونه که فهمیده شده فضای سبز و توش تاپ و سرسره گذاشتن. پرونده دوباره مفتوح میشه. تنها کسی که به عنوان اولیای دم زنده است عموی پیر عطاست که از خون برادرش میگذره و رضایت میده. به خاطر جنبه عمومی جرم بابا چند سالی حکم حبس میگیره که حالا دقیق یادم نیست چند سال بود، ولی سال بعد بهش عفو میخوره و میاد بیرون، چون توی همون 1 سال زندانش هم 2 بار به خاطر ترکشای پاش هم رفت تو بیمارستان برای جراحی. خلاصه که اوایل سال 71 آزاد میشه و سال 72 ازدواج میکنه. حالا شما بگو با کی؟ با کی؟ بیان براتون بگم عطا با کی ازدواج میکنه. یادتونه عطا قبل از دستگیری گفته بود همسایه برام پاپوش درست کرده چون دخترش عاشقم بوده ولی من و خانواده مذهبیم حاضر نشدیم نسرین دخترش رو که پیش خدمت کابل از خواستگاری کنیم. گویا نسرین اوایل جنگ تازه شوهر کرده بوده که شادوماد رفته جبهه و قبل از تولد بچه‌شون شهید شده. عطا برای جبران دروغی که گفته و تهمتی که به دختر مردم زده بود میره خواستگاری نسرین و هر چی جواب رد میشنوه کوتاه نمیاد تا بالاخره سماجتش جواب میده و با نسرین ازدواج میکنه و صاحب 2 تا پسر میشن، ارسلان و برادر بزرگش جهانبخش. جهانبخش اسم رفیق و همرزم بابا بوده تو جبهه که دقیقاً بغل دست بابام شهید شده بوده. ارسلان هم توی عراق همبند بابا بود که 2 ماه قبل تولد من بالاخره شهید شد. حاج عطا کجا سالا؟ همون کار پدر بزرگ مرحومم رو توی بازار ادامه داد و الانم یکی از کاسبای خوشنام و معتمد بازاره. خب دوستای کارگاه اسمیتی، اینم از پرونده امروز. حاج خانم این پرونده خیلی ذهنمو مشغول کرد و دلمو سوزون. بعد یه عمر نظر و نیاز و ناامیدی خدا دردشو درمون کرد و بهش یه بچه داد که خودش شد درد لاعلاج، شد قاتل پدر و فراری و زندونی وطن و خاک دشمن و آخرش هم از حسرت دیدن بچه اسیرش دغمرگ شد و رفت. شاید بعضی وقتا نباید یه چیزی رو به زور از خدا خواست. شما نظرتون چیه؟ مثل همیشه نظراتتون رو برام کامنت کنین و لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تا برنامه بعدی و یه پرونده دیگه به خدای مهربون میسپارمتون. خداحافظ.